این حرفایی هم که گفتم میشود از رژیم چنج که دولت آمریکا مثلا میخواد رژیم ایران رو عوض بکند یا این کارها رو بکند، اینها زیاد صداقت ندارد. شاید بعضی افراد هستن در آمریکا، در اسرائیل و غیر آن که میخوان رژیم رو عوض بکنن، اما رژیم فعلی ایران خیلی به نفع اسرائیل و خیلی به نفع آمریکا هست. چرا؟ شما 40 سال قبل برگردید، 40 سال قبل، 45 سال قبل، 50 سال قبل، عرب ها همگی متحد، اصلا مسئله شیعه مطرح نبود. مسئله فلسطین مسئله اول بود، مسئله در تمام جهان اسلام. دیگر این مسئله فراموش شده، حالا مسئله اول شده ایران و مثلا این انگولکاری های که ایران در کشورهای مختلف میکنند. و امروز همون کشورهایی که حاضر نبودن با اسرائیل صحبت بکنن و برای آنها مسئله فلسطین مسئله اولی بود، همگی اونها با اسرائیل ارتباط دارن. عربستان سعودی و مصر و ترکیه و حتی پاکستان، قطر، کویت،